نام خالق هستی. باشگاه 5 صبحی ها، فصل 12، پارت دوم. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. میلیاردر جواب داد بله، عاشق دیدن پیشرفت این دو انسان خوبی بود که آموزششان میداد. راهبران واقعی همیشه وقتی پرتویی بر استعدادهای دیگران میتاباندند شادی وافری را احساس میکنند. این ایده قدرتمنده. حالا در حالی که انگشتش را روی دیوار این نمونه از عجایب دنیا گذاشته بود ادامه داد: شما مغزی رو که دلتون میخواد نخواهید داشت، بلکه مغزی رو که خواهید داشت که با تلاش خودتون ساختین، یا به عبارت دیگه شما مغزی رو که میخواید به دست نمیارید، مغزی رو به دست میارید که لیاقتش رو دارید، که این هم بر اساس شکل کار کشیدن از اون حاصل میشه. اگر روزهاتون رو با حواس پرتی ناشی از موبایل و ابزار فناوری به حالت زنجیر شده به تلویزیون و کسب مهارت در فعالیت‌های احمقانه سپری کنید، مغزتون به واسطه کار کشیدن غلط ضعیف و شلوول میشه. درست مثل باقی عضلاتتون تحلیل میره و این موضوع منجر به بروز ادراک ضعیفتر، یادگیری کندتر و قدرت پردازش پایینتر مغز میشه. به این ترتیب در رقابت نابود و از اهدافتون دور میشید. از طرف دیگه وقتی مرزهای محدودیت مغز رو گسترش میدید و مثل یک خدا از اون کار میکشید و هوشمندانه از اون استفاده میکنید، مغزتون گسترش پیدا میکنه. از لحاظ عصبی در حالت متصل‌تر قرار میگیره و باعث بهبود بهره‌وری، عملکرد و اثرگذاری میشه. در تحقیقی که در لندن مغز گروهی از راننده‌های تاکسی مورد مطالعه قرار گرفت و کاشف به عمل اومد که ناحیه هایپوکامپوس مغز این افراد که کارش تحلیل فضایی و ابعادیه در مقایسه با مغز افراد عادی بزرگتره. دلیلش رو حدس میزنید؟ هنرمند با اعتماد به نفس جواب داد به خاطر پیچیدگی سیستم خیابانبندی شهر لندن. میلیاردر به قصد تشویقش گفت زدی تو خال. پس همونطور که شما با دنبل زدن یا شنای استقامت توی باشگاه بازوهاتون رو رشد میدید، راننده های تاکسی لندن هم با هر روز رانندگی کردن بخش هایپوتالاموس مغزشون رو تحت کشش قرار میدن. و همونطور که گفتم، نظر به این که مغز ما خیلی بیشتر از اون چه عصب‌شناس ها پیش از این تصور می کردن به عضله شباهت داره. اون بخش از مغزشون قوی تر شده بود. می بینید ما انسان ها چقدر قدرتمندیم؟ این یک نمونه عالی از انعطاف پذیری عصبیه که ما تحت امر داریم. مغز ما میتونه قوی تر بشه، شکل بگیره و بهینه سازی بشه. البته اگر ما تصمیم به این کار بگیریم. وقتی شما رفقا به خونه رسیدید، این پدیده و همینطور فرایند جالب عصب‌زایی رو مطالعه کنید. این فرایند در واقع قابلیت ذاتی مغز برای زایش سلول‌های عصبی جدید. توضیحات علم جدید عصب‌شناسی درباره اینکه تعالی صرف نظر از محل زندگی، سن، شغل و گذشته سخت افراد در دسترس تمام انسان‌ها قرار داره واقعاً هیجان انگیزه. بعد اضافه کرد بگذریم. خواهش میکنم فعلا در همین حد بدونید که مغز قابلیت شکل پذیری و عضلانی در خودش داره و چیزی که افراد بزرگ رو بزرگ میکنه اینه که اونها حقیقتاً درک کردن که خروج از دایره راحتی به طور روزانه بهانه‌ایه که باید برای موفقیت ماندگار پرداخت. و اگر خودمون رو به سختی تحت فشار قرار بدیم، مغزی رو برامون میسازه که انضباطی در حد افراد نظامی ایجاد میکنه.
این که میگن افراد فوق موفق زندگی های راحتی دارن افسانه‌ای بیش نیست. میلیاردر دست کرد داخل جیبش، پاکت مهر و موم شده‌ای بیرون آورد و به دست کارآفرین داد. بعد مؤدبانه از او درخواست کرد لطفاً این رو باز کن و برامون بخون. البته با تمام اعتقاد و اشتیاقی که در وجودت داری. داخل پاکت روی یک برگه که به دقت تا شده بود، کارآفرین سخنان فردریش نیچه، فیلسوف شهیر را یافت. درباره موهبت‌ها و استعدادهای مادرزادی حرف نزنید. میتوان افراد بزرگ از هر قماشی را نام برد که از استعدادهای کمی برخوردار بودند. آنها عظمت و به قول ما نبوغ را به واسطه خصیصه هایی به دست آوردند که هر کس بداند چه ها هستند. دیگر لاف نخواهد زد. همه آنها جدیت خاص جماعت اهل تلاش را در وجود داشتند. کسانی که ابتدا یاد میگیرند اجزا را به خوبی بسازند و بعد با تک تک آن اجزا مبادرت به ساختن کلیت عظیمی می کنند. آنها به این هدف زمان اختصاص دادند، چون از ساختن اجزای کوچک و ثانویه لذت بیشتری می برند تا شکل دادن یک کلیت خیره کننده. میلیاردر در حالی که چشمهایش در پرتو وارد شده به تاج محل برق می زدن، درخواست کرد لطفاً صفحه رو برگردون. کارآفرین نقل قول دوم را که با دقت زیاد ظاهراً با یک خودنویس و جوهر نیلی رنگ نوشته شده بود خواند. نقل قول از ویلیام ارنست هنری، شاعر انگلیسی بود. تصور کنید که این سخنان ژرف‌ترین و پاکترین بخش‌های روحتان را پر می‌کنند. از این گذرگاه تنگ و تاریک و از پیامدهای تقدیر واهمه‌ای ندارم. من ارباب سرنوشت خویشتنم. من ناخدای سرشت خودم هستم. میلیاردر موضوع را بیشتر بسط داد. استادان، نوابغ و قهرمانان تمدن بشری همگی زندگی‌های سختی داشتند. به سختی تمرین و تلاش می‌کردند. اونها به قول اصطلاحی که امروزه بین خیلی از ابرستاره‌های عالم ورزش نقل میشه، با وجود درد به بازی ادامه میدادند. قابلیت هاشون رو با تمام قوا تحت فشار قرار میدادن. پای مایه گذاشتن از عظیمترین قابلیت هاشون میرسه بلند پروازانه، بیوقفه و سبعانه تلاش میکردن. ریشه لاتین لغت اشتیاق به معنای رنج کشیدنه. این مردان و زنان به خاطر رویاها، ایدئالها و آمالشون متحمل رنج شدن. برای افزایش مهارت‌هاشون رنج کشیدن و برای دستیابی به شهامتشون از خودگذشتگی نشون دادن. در مسیر پیشبرد پیششون و رها کردن وسوسه هاشون رنج بسیاری رو متحمل شدن. و باید بهتون بگم این هنرمندان شهیر به خاطر وضعیت دنیا هم رنج کشیدن. میدونید اقدام از روی ترس و فقدان اعتماد به نفس در رابطه با آینده دنیای ما رو تنزل داده، چون این سیاره بدون وجود عظمت شما به جای ضعیفتر و فقیرتری تبدیل میشه. میلیاردر یک بارو به زانو افتاد، روی زمین دراز کشید، چشمها را بست و دستها را روی قلب چلپیا کرد و بعد شروع کرد با صدای بلند خور و پف کردن. هنرمند که صحنه برایش گیج کننده و در عین حال جالب بود پرسید چی کار داری میکنی برادر؟ جواب سریع دولتمند این بود ناراحتی داوطلبانه و باز خور و پف کرد. بعد فریاد زد من خرس عروسکیم رو میخوام و همینطور پیژامه‌ام رو و شروع کرد مکیدن شستش. کارآفرین زد زیر خنده. این مرد نمیتونه واقعی باشه. آشکارا این عمل محیرالعقول دولتمند صنعتی عجیب
اسباب سرگرمیش بود. حالا لبخندی روی صورت میلیاردر هویدا بود. احتمالاً خودش هم تحت تاثیر مهارت‌های کمدی و توانایی غیر معمولش برای ارائه نکات آموزشی قرار گرفته بود. همانطور که روی زمین خوابیده بود گفت بهترین روش برای ساختن قدرت ارادتون اینه که خودتون رو داوطلبانه در وضعیت‌هایی قرار بدین که راحتی کمتری دارید. سخنران از اینها با عنوان سناریوهای تقویت کننده نام میبره. چون خیلی جوانتر بودم و تواناییم برای وادار کردن خودم به انجام کارهای لازم در شرایط ضروری ضعیفتر بود، خیلی راحت تسلیم خواسته های کم ارزشترم می شدم. عضلات انضباط فردیم خیلی ضعیف و شلوول بودن چون تمرینشون رو نمی دادم. سخنران می دونست که من نیاز دارم خیلی قوی تر بشم تا بتونم برنامه 5 صبح رو پیاده کنم. البته طوری که در تمام طول حرفم همراه هم باقی بمونه. بنابراین وادارم کرد خودم رو عمدن در شرایط سخت قرار بدم و این روش مثل جادو جواب داد. هنرمند پرسید چه شرایطی؟ هفته 1 بار شبها روی زمین میخوابیدم. کارآفرین پرسید دارید جدی میگید؟ واقعا. میلیاردر تایید کرد کاملا و شروع کردم هر روز صبح دوش آب سرد گرفتن. 2 روز در هفته روزه میگرفتم. درست همانطور که خیلی از مردان و زنان موفق دنیا برای تجسم بخشیدن روی قدرت ذاتیشون و سرمایه گذاری روی اون این کار رو انجام میدن. در روزهایی که روزه میگرفتم از اونجایی که برای خوردن وقت نمیذاشتم مقادیر چشمگیری وقت صرف جویی کردم و فکرم خیلی زلالتر شد و سطح انرژیم بالاتر رفت. و وقتهایی که به آپارتمانم در زوریخ می رفتم برای تقویت عزم و سرسختیم با دویدن توی برف فقط با یک تیشرت و شلوارک تمرین‌های سخت زمستانی انجام می دادم. میلیاردر از روی زمین بلند شد و ایستاد. از وقتی که به تاج محل اومدیم سعی دارم شما رو متوجه این موضوع کنم. شما ظرفیت مهار نفس رو در سطح متعالی دارید. علم این موضوع رو تایید میکنه. کلید واقعی اینه که مغزتون رو تحت فشار بذارید تا مسیرهای عصبی جدید ایجاد کنه و عضلات قدرت ارادتون رو تحت کشش قرار بده و از این طریق عامدانه این منابع ذاتی رو به بالاترین سطح خودشون برسونه. این طریقه که هر کس میتونه قوی، شجاع و شکست ناپذیر بشه تا به هر مانعی که برمیخوره و هر دشواری رو که تجربه میکنه به جستجوش برای رسیدن به اهداف با شکوهش ادامه بده. فکر میکنی چرا اعضای سیل‌های دریایی و SAS که جنگجویان واقعی در عرصه قدرت اراده اند خودشون رو عمدن در شرایطی اونطور روح فرسا قرار میدن؟ تمام اون دویدن‌های طولانی زیر بارون با اون کوله پشتی‌های سنگین، سینه خیز رفتن توی گلولای در نیمه های شب، خوردن غذای معمولی و زندگی کردن در مکانهای بدون رفاه، مقابله با ترس، از طریق انجام آزمون‌هایی مثل پریدن توی اقیانوس، از روی صخره اون هم به پشت و با چشم‌بند، یا تحمل تمرین‌های خفتبار شامل فشارهای روانی برای پشت سر گذاشتن محدودیت‌های ذهنی. ببینید رفقا، شهامت و توانایی انجام کارهای دشواری که برای ابراز همه جانبه عظمت درون لازمند موهبت الهی نیستند. نه اصلاً، بلکه یک فرضیه داوطلبانه است. سرسختی و اراده آهنین نیاز به از خودگذشتگی داره. پس قویاً بهتون پیشنهاد میکنم زودتر شروع کنید به خفه کردن ابلیس های درونیتون.
اژدهای درونتون رو بکشید و با هیولاهای درونتون گلاویز بشید و تمام این کارها رو با انجام کارهای طاقت فرسای بیشتر عملی کنید. این یکی از مطمئن ترین راه ها برای رسیدن به موفقیت و قدرت و خلق زندگی شخصی که در آخر بهش افتخار کنید. میدونید این موضوع من رو یاد جورج برنارد شاو، نمایشنامه نویس ایرلندی انداخت. پسر، این رفیقمون شاو عجب ریشه باحالی داشت. تا حالا ریشش رو دیدین؟ هنرمند جواب داد من که ندیدم. دولتمند خاطر نشان کرد باید ببینی، خیلی باحاله. بعد 8 مرتبه بشکن زد. بعد از آن صدایی ناشناس از جایی داخل بنای یاد بود نعره زد. انسان منطقی خودش رو با دنیایی وفق می دهد، اما انسان غیر منطقی مدام اصرار دارد که دنیا را با خود وفق دهد. بنابراین تمام پیشرفت‌ها به انسان غیر منطقی بستگی دارد. صدا ساکت شد. میلیاردر گفت برنارد شاو این جمله رو توی نمایشگاه درام 4 پرده‌ای انسان و ابر انسان که سال 1903 روی کاغذ آورد نوشت. چیزی که سعی دارم بگم اینه وقتی کار به ارضای موهبت‌ها، استعدادها، غرایز و بلند پروازی‌های قابل تحسین برای تغییر دادن دنیا میرسه، حالا با هر روشی که با اعتقاداتتون همخوانی داره، هرگز و هرگز نباید با خودتون منطقی باشید. میلیاردر مکث کرد و بعد کاری کرد که 2 شاگردش قبلا از هیچ کس دیگر ندیده بودند. او پوست بین انگشت اشاره و شست دست چپش را بوسید. زیر لب با لبخندی گفت قبل از اینکه بخواهید دنیا را ارتقا بدهید باید خودتون رو دوست داشته باشید. و بعد آموزش رو از سر گرفت. هنرمند اعتراف کرد حرف جورج برنارد شاو خیلی الهام بخش بود. میلیاردر ادامه داد تحقیقات اثبات می کنند که تمرین کردن برای به حد اکثر رسوندن قدرت اراده یکی از دستاوردهای موفقیت آمیز زندگی متعالیه. هنری مورتون کاشف ولزی زمانی گفت قدرت مهار نفس از باورت هم ضروری تره. کارآفرین هم تکرار کرد واقعا الهام بخش بود. میلیاردر گفت ببینید این که ورزشکارهای تحسین شده، هنرمندهای اسطوره‌ای و رهبران سیاسی مورد احترام قدرت اراده بیشتر از باقی انسانها داشتند افسانه‌ای بیش نیست. این یک دروغ بزرگه و حقیقت اینه که این افراد استثنایی در آغاز کارشون افرادی عادی بودن و با تمرین بیوقفه و پیوسته برای تثبیت عادات روزانه عالی ارادهشون رو برای مدیریت نفسشون در برابر هوس‌ها و وسوسه‌ها قوی‌تر شدن تا وقتی که جامعه اونها رو به عنوان ابر انسان پذیرفت. هنرمند با شادی نقل قول ارزشمندی را که در این سفر شگفت‌انگیز یاد گرفته بود قرائت کرد. پیشرفت‌های کوچک هر روزه و به ظاهر کم اهمیت وقتی به طور مستمر انجام بشن به مرور زمان نتایج حیرت آوری رو به وجود میارن. بعد دست دراز کرد و دست کارآفرین رو گرفت. میلیاردر به این حقیقت اشاره کرد درسته کارهایی که برای بهینه‌سازی قدرت اراده به چشم انسان نامرئی یا ناچیز میان اگر هر روز انجام بشن همون کارهایین که طی دوره‌های بلند مدت تمرین شما رو به میکلانژ، داوینچی، دیزنی، شوپن، کوکوشن، راجر بنستر، پله، مارکوس و کپرینیک تبدیل میکنن. نوابغ حقیقی همگی در ابتدای کار افرادی معمولی بودن، اما اونقدر برای ساختن قدرتشون تمرین کردن که به صورت خودکار به جرگ افراد متعالی رسیدن. این هم یک جمله زیبای دیگه که سخنران یادم داد.
هنرمندان افسانه‌ای عملکرد هنرمندانه را آنقدر تمرین کردند که دیگر یادشان نمی آید عملکرد غیر هنرمندانه چگونه است. کارآفرین پرسید پس میشه به همون بگید عملاً از کجا باید شروع کنیم؟ چون من میدونم که هر دوی ما به انضباط فردی بیشتر و عادات متعالی موندگار نیاز داریم. به خصوص بیدار شدن رأس ساعت 5. دولتمند صنعتی دستور داد دنبالم بیاین. آقای رایلی آنها را در امتداد دالانی پر از مجسمه های یاد بود راهنمایی کرد. از تعدادی اتاق نیمه تاریک گذشتند و وارد دخمه کوچکی شدند. در گوشه از این حجره کوچک یک تخت سیاه قرار داشت. میلیاردر تکه‌ای گچ تحریر برداشت و این نمودار را کشید. شروع کرد به توضیح دادن. این مدل ساده بر اساس جدیدترین مطالعات درباره شکل‌گیری عادات ساخته شده. نقطه شروع شما در واقع با ایجاد یک جرقه مشخص میشه. برای تثبیت عادت سحرخیزی در صبح این کار میتونه به سادگی گذاشتن 1 ساعت زنگدار قدیمی کنار تخت خوابتون باشه که رأس ساعت 5 صدا بده. وقتی به روم رسیدم براتون توضیح میدم که چرا نباید هیچ وسیله فناوری دیجیتالی توی اتاقتون داشته باشید. کارآفرین و هنرمند همزمان متعجبانه فریاد زدند روم؟ میلیاردر محلشان نگذاشت. وقتی که ساعتتون رو تنظیم کردید قدم بعدی همونطور که روی نمودار میبینید اجرای برنامه‌ایه که مایلید تثبیتش کنید. کارآفرین پرسید پس فقط از رخت خواب میزنیم بیرون، درسته؟ میلیاردر گفت بله، به نظر واضح میاد، اما باید خودتون رو از رخت خواب پرت کنید بیرون قبل از اون که ذهن منطقیتون همون قشر پیشانی مغزتون تعدادی زیادی بهانه براتون قطار کنه که طبق اونها شما باید برگردید بخوابید. درست در همون لحظه است که با بیرون زدن از رخت خواب مدار عصبی سحرخیزی رو با استفاده از قدرت انعطاف پذیری عصبی در مغزتون ایجاد میکنید و یادتون باشه مسیرهای عصبی که با هم فعال میشن به مرور به هم وصل میشن و بزرگراه عصبی قدرتمندی رو تشکیل میدن. اون دقیقاً لحظه‌ایه که شما 2 گزینه پیش رو دارید: موندن روی تشک یا بلند شدن و آغاز کردن صبحتون به طریقی عالی که فرصت تقویت اراده رو بهتون میده. البته میدونم که در آغاز اصلاً راحت نیست. هنرمند با گفتن یکی دیگر از جملات کاربردی سخنران وارد بحث شد. تمام چالش ها در ابتدا دشوار، در میانه راه پر هرج و مرج و در انتها زیبا هستند. میلیاردر موافقت کرد. بله، قدم بعدی از این الگوی 4 بخشی برای برنامه‌ریزی یک آیین جدید در مغز حصول اطمینان از این موضوع که یک پاداش از پیش تعیین شده در مسیر قرار داره. پاداش همون چیزیه که انگیزتون رو جرقه میزنه و در ادامه رشد میده تا عادت جدید تثبیت بشه. همیشه برای پیشبرد پیروزی هاتون از قدرت پاداش استفاده کنید. خب بیایید فرض کنیم شما کاری رو که میدونید درسته به جای کار راحت انجام میدید و فوراً از رخت خواب میپرید بیرون، یعنی به محض صدا دادن زنگ. وقتی فرمول 20-20-20 رو براتون شرح دادم بهتون میگم در ساعت پیروزی، یعنی از 5 تا 6 صبح دقیقاً چه کارهایی باید انجام بدید. هنرمند دوباره پرید وسط. ای بابا، بالاخره میخواید فرمول رو به همون یاد بدید یا نه؟ البته لحنش بی‌ادبانه نبود. اگر شما هم در اون اتاق همراه اون 3 نفر بودید حس می کردید فقط به این دلیل این حرف رو زد که شدیداً به روش 5 صبح علاقه‌مند بود. همین. الان که تا اینجا اومدی منو لایک
و سابسکرایب کن لطفاً و به دوستان خودت هم کانال منو معرفی کن. میلیاردر در نهایت وقار گفت فرمول 20-20-20 موضوع درس جلسه فردا صبح. فعلا بیاید روی مرحله سوم متمرکز بمونیم. شما باید پاداشی تعیین کنید. این چیزیه که به گفته محققان برجسته مبحث قدرت اراده برای ایجاد عادات ماندگار واجبه. پاداش شما برای سحرخیزی میتونه یک تکه شکلات تلخ برای دسر بعد از ناهار باشه. میتونه یک چرت نیمروز باشه که یکی دیگر از آیین‌های بزرگترین افراد خلاق دنیاست. میتونه خریدن کتابی باشه که مدت هاست منتظرید تا به کتابخونه‌تون اضافه کنید. خودتون میتونید کشف کنید که چه چیزی براتون بهتره. کارآفرین گفت فهمیدم. حالا مطمئن بود که تمام این اطلاعات سطح بازی تجارتش رو به طرز قابل ملاحظه‌ای بالا خواهد برد و چهارچوب‌های ذهنی، قلبی، سلامتی و روحیش را به مقدار وافری ارتقا خواهد داد و از این طریق به یک زندگی عالی هدایتش خواهد کرد. میلیاردر در حالی که تکه گچی را روی کلمه تکرار می‌گذاشت گفت خوبه. حالا میرسیم به آخرین نقطه از این الگو. بهترین راه برای نابود کردن ضعیفترین وسوسه‌های خود درون شما و برای آزاد کردن خودتون از هوس‌ها و وسوسه‌هایی که مانع تبدیل شدن شما به بهترین نسختون میشن. بهترین روش تکرار عادت جدیدیه که تلاش در تثبیت کردنش داری. کلمه‌ای که اینجا در ذهن متبادر میشه اینه: ثابت قدم. در تعهدتون به باقی موندن در باشگاه 5 صبحی ها برای تمام عمر ثابت قدم باشید. خودتون رو بی هیچ بهانه‌ای و به طور مطلق وقف ادامه دادن این پیمان متحول کننده کنید. هر بار که روال رو ادامه میدید رابطتون رو با خود مقتدرتون عمیق‌تر می‌کنید. هر بار که صبح زود از جا بلند میشید شخصیتتون رو پالایش می‌کنید. ارادتون رو تقویت می‌کنید و به آتش روحتون می‌دمید. گمونم آنچه سعی دارم توجه شما دو انسان فوق‌العاده رو بهش جلب کنم اینه که معیار واقعی سنجش شأن و منزلت شما نه در انظار بلکه در پرتوی خفیف و زود هنگام فرایضیه که در خلوت خودتون انجام میدید. شما از طریق کارهایی که در خلوت خودتون انجام میدید در دنیا شکست ناپذیر میشید. کارآفرین گفت من خیلی درباره تیم‌های ورزشی در سطح قهرمانی مطلب خوندم. اون مطالب خیلی در ساختن تیم‌های کاری در شرکتم بهم کمک کرد و اگر یک چیز یاد گرفته باشم اینه که آنچه تیم رو برنده میکنه کمتر به طرز بازی کردنشون در ثانیه‌های آخر مسابقه نهایی و بیشتر به انضباطشون در جلسات تمرین بستگی داره. میلیاردر اعلام موافقت کرد. دقیقاً حرکات درخشان در ثانیه‌های آخر یک مسابقه قهرمانی حرکاتی خودکارند، یعنی حاصل ساعتها تمرین و تکرار خستگی ناپذیر همون حرکات در جلسات تمرین. هنرمند با خودش فکر کرد نکته باحالی بود. قصد دارم قبل از مرخص کردن شما رفقا به یک مدل یادگیری دیگه هم بپردازم. مدلی که براتون کاملا روشن میکنه که چطور تثبیت یک عادت نیازمند فرایندی 66 روزه است. اما قبل از اون میل دارم چند نکته عملی دیگه رو درباره انضباط فردی باهاتون در میون بذارم. هنرمند جواب داد عالیه. درس امروز خیلی برام مهم بود. میدونم که کمکم میکنه به پشت گوش اندازی غلبه کنم و مطمئنم کیفیت هنرم رو بالا میبره و همین جوریش هم در زمینه تحت قاعده در آوردن وضعیت جسمانیم کلی پیشرفت داشتم.
کارآفرین با چشمکی گفت راست میگه. میلیاردر گفت خب فقط یادتون باشه که اراده در حالت خستگی ضعیف میشه. دانشمندان این شرایط رو تقلیل منیت اسم گذاشتن. ببینید شما هر روز صبح در حالی بیرون میشید که باتری مهار نفستون کاملا پره. برای همین ازتون میخوام فعالیت‌های مهم برای ساختن امپراتوری‌های درونتون رو در زمانی انجام بدید که ظرفیتتون در نهایت خودش قرار داره، یعنی 5 صبح. و نکته اینجاست با گذشت ساعات روز، شرکت در جلسات، چک کردن موبایل و انجام امور روزمره، توانایی شما برای تحت قاعده درآوردن خودتون کاهش پیدا میکنه و همینطور قابلیت شما برای مقابله با وسوسه ها و مدیریت تکانه های ضعف. این واقعیت که عضلات انضباط فردی انسان به واسطه اون حجم از تصمیم ها دچار خستگی میشن توضیح میده که چرا بسیاری از افراد موفق در آخر کار حرکت احمقانه‌ای انجام میدن که حرفشون رو نابود میکنه. اونها تسلیم خواسته‌ای میشن که موجب سقوطشون میشه، چون در تمام طول روز مشغول اتخاذ تصمیم‌های مهم بودن. وقتی شب میرسه هیچ اراده‌ای توی باتری هاشون باقی نمونده که بتونن با هوس‌ها مقابله کنن. کارآفرین اظهار داشت خیلی مسحور کننده است. این موضوع خیلی چیزها رو برام روشن کرد. میلیاردر توضیح داد پس کلید این مسئله استراحت و ترمیم عضلات مهار نفسه. هرگز اجازه ندید این عضلات بیش از حد خسته بشه. وقتی شما خسته اید قدرت ارادتون در ضعیفترین حالت خودش قرار داره. این نکته کلیدیه که باید حواستون بهش باشه. ما بدترین تصمیم ها و انتخاب هامون رو زمانی اتخاذ می کنیم که شدیداً خسته ایم. پس اجازه ندید کارتون به خستگی مفرط بکشه. ختم کلام. بعد یک جلسه آموزشی قدرتمند براتون خواهم داشت درباره اینکه چطور بهترین های دنیا به وسیله هنر فراموش شده‌ای موسوم به بازیابی شخصی از سرمایه‌های ارزشمندی مثل قدرت ارادهشون محافظت میکنن. آقای رایلی بنای سرفه کردن گذاشت. سرفه های نگران کننده و از ته حلق، نه یک سرفه کم اهمیت. بعد از اینکه آرامش خود را بازیافت ادامه داد لطفاً این رو هم بدونید که اون تحقیقات همچنین مؤید این ایده هم هستن که نظم بیرونی انضباط فردی شما رو افزایش میده. برای همین بود که استیو جابز همیشه اطمینان حاصل میکرد که دکوراسیون محیط کارش در شرکت نکست از نوع مینیمالیسته با اقلام کم تهیه شده و شلوغ نیست و تمامشون سفید رنگ شده باشن. آشفتگی و ریخت و پاش هم مهار نفس شما رو کم میکنه و هم پهنای باند ادراکتون رو میدزده. هنرمند اینطور نظر داد. شاید به همین خاطره که خیلی از نوابغ هر روز همون یونیفرم واحد رو میپوشن. اونها میخوان نظم و ساختار زندگیشون رو حفظ کنن و درک میکنن که ما هر روز صبح با مقدار محدودی از قدرت اراده و تمرکز ذهنی بیدار میشیم. پس به جای هدر دادن این موهبت‌های ارزشمند با پخش کردنشون بین تعداد زیادی گزینه کم اهمیت مثل این که چی بپوشیم یا چی بخوریم به صورت خودکار تا جایی ممکن به کارهای اساسی میپرداختن تا بتونن عظیمترین قدرت‌هاشون رو روی چند فعالیت مهم متمرکز کنن. کم کم دارم بیشتر متوجه میشم که نوابغ چطور به نوابغ تبدیل میشن. اگر هر روز فقط به هنرم میپرداختم و فقط
چند کار اضافه انگشت شمار انجام می دادم، دیگه به قول شما دچار خستگی ناشی از تصمیمات متعدد نمی شدم و این به اون معناست که دیگه شبها اون همه وقت تلف نمی کردم و با به پایان رساندن روز کلی گزینه‌های بد مثل تماشا کردن برنامه‌های مسخره تلویزیون، خوردن هله هوله و نوشیدن بیش از اندازه تکیلا انتخاب نمی کردم. میلیاردر اعلام داشت خیلی خوب، حالا دیگه شما رفقا به وضوح میدونید که تمام تغییرات در ابتدا دشوار، در میانه راه پر هرج و مرج و در انتها زیبا هستند. اون بینش کم کم داره به یکی از باورهای پیشفرض در چهارچوب ذهنی شما تبدیل میشه. حالا بیایید اون جمله قدرتمند سخنران رو به مدل یادگیری قدرتمندی تبدیل کنیم که 3 فاز مورد نیاز برای تثبیت کردن هر عادت جدید شروع میده تا از این طریق قدرت بیشتری رو به تثبیت کردن عادت سحرخیزی اختصاص بدید. مطمئنم خیلی از چیزی که قرار یاد بگیرید خوشتون میاد. قول میدید این قسمت رو با گوش جان بشنوید. بعدش پایان جلسه درس امروز صبح رو اعلام میکنیم. کارآفرین و هنرمند یک صدا اعلام داشتن. قول میدیم. میلیاردر پرسید قول مردونه و انگشت کوچکش را جلو برد تا به نشانه قول به هم قلاب کنند. کارآفرین همانطور که انگشت کوچکش را به انگشت کوچک مربیش قلاب میکرد گفت قول مردونه. هنرمند هم همان کار را کرد و گفت قول مردونه. دولتمند مشتاقانه گفت عالیه. یکی از محافظینی که گروه 3 نفره‌شان را به داخل سازه تاج محل راهنمایی کرده بود وارد شد و جدولی را از داخل کوله پشتی بیرون کشید. چراغ قوه‌اش را روی آن تاباند تا همه ببینند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.